بسم الله الرحمن الرحیم. وقتا فوقتا از من مشکلات قوم را و مشکلات سوشل شویی که در من سوسایتی خو انسان مینگرنه بنابر ازی که ما یک فردی از قوم استم دردمندی از قوم خود خیال منم کوشش می است که مشکلاتی که روبرو است برای زنا یک آوازی بلند کنی و طرف حل از زنا یگو رای حل پیش کنی. یکی از مسائل هایی که چندین سال ما مشاهده منم و بعضی از افرادها خب اونها ما اهداف از نار خبر ندارم پس پوشی لیکن خب آواز بلند کردن برای این مسئله ما میخوایم هم در سهم از خود خب برای این مسئله آواز بلند کنم و امیدوارم که سربراهان قوم و امیدوارم که علما و امیدوارم که سیویل سوسایتی اونها طرف از این چیز توجه میدن و امی بند امارت ها است که واقعا از چند ساله خب اینها اساسی قوم است، اینها سرمایه قوم است، اینها مربوط به آینده نسلی از ما شما است، اینها مربوط به نسل جوانی از ما است. مسئله کتابخانه لایبرری که در ایدگاه است، زهرا ایدگاه ما خبر ندارم، البته اطلاق میلم تا حالی بند است و بغیر کدام استفاده قرار گرفته. خاک شاید شیشته باشه. چرا واقعا یعنی اونهایی که باضمیر هستند، اونهایی که میگه که ما دردمند قوم هستیم، حتی اونهایی که مذهبی هستند که میگه ما پیروکار اهل بیت علیهم السلام هستیم، چطور اجازت میده که امی چیزا امی امارت بند باشه، امی کتابخانه امی لایبرری که است بند باشه؟ چرا واقعا؟ و همین طرز من از اون طرف در سرخاک که و امارت ها قرار داره، اماراتی که یونیورسیتی جور شده و غریزه جور کرده بود، ما خبر ندارم که حالی چرا که است اینا جور نموشه، چرا این کار پیش نموره. حتی ما ایره شنیدم خدا نجات بده واقعا اگر خدا کنه دروغ باشه که دمزی اماراتی که در سرخاک جور شده ازاره قبرستان جور شده در بالش پایکو این جای لواطخانه جور شده، خدا کنه دروغ باشه. بر فرضی که لواطخانه جور نباشه، بر فرضی که این بچه کارهای بدم نکنه، خب همین چرا بند باشه واقعا؟ این اساسای قوم است، این مربوط به جوانهای از شما است. چرا ما کدی بعضی از ضدپنی های خو مو نیلی که یک پروژکتی که شروع شده و پروژکت دمزو آخری مراحل چی برسی ما خو این امیر بگم که باید هم خودی غریزه باید این مسئله را جواب بده، هم دو ام پی از مو خاصن خالق زهرا صاحب که ای هم باید طرف از این چیز توجه بده دیگه. ما به عنوان ذکر نه که ما خلاف یکو پارتی باشیم ما یا کدیگو پارتی یک جای باشیم، نه ما الحمدلله آزاد هستیم. به سوچ من میتر که واقعا بعض اوقات که چرا ایتر موشه، چرا این مسائل های از ما حل نموشه دارم، چرا ما کد زید و کینه و دشمنی خو او چیزی که مربوط به قوم است طرف از چیز ما توجه نمیدیم، او مسئله رو حل نمونیم. ما چی قومی باشی چی مذهبی باشی مزانی من اگر دشمنی ها هم باشه ما در یک بعضی از چیزها بسیار کسته، ما در بعضی بسیار از چیزها ما مشترکات داریم، نکات مشترک داریم. مسئله تارگت کیلینگ اگر مشه، مسئله اگر خودکشی اگر مشه، مسئله بقای از ما اگر مشه، همین مسئله لایبرری اگر مشه، مسئله بند امارت ها اگر مشه، عزیزانی من برادرانی من ده هیچ چیز ما میگم ما من حیث الپارتی اگه چیز باید توق نکنم، ما من حیث از اینکه این فرد مذهبی بوده، این فرد قومی است، قوم پرست است، ما باید توق نکنم، توق کنیم که اینی فایده قوم است، فایده جوانهای قوم است. بسم الله بیا اینی کار که است ما مونم 10% چی تو کدی 50% چی تو کدی عالم ما که است 50% دیگه زیر ما پیش مبرم. واقعا چرا امارتی ازار ایدگاه که است او لایبرری بند باشه؟ چرا جوانهای از ما که ما ویدیوم جور کردم شوگشتی که است کنه جایزی که برده ویدیو گیمز برده، چرا باید اینجا یک مطالعه نکنه؟ چرا دمی گو دمی لایبرری ها مخصوص بعضی کمره ها معین چونه مخصوص اونایی که CSS کردن باید جوانها را CSS کلاس های شرکت بگیره، اونها را راوچان شو بده که شما چطور میتونین CSS کست کنین که سبای روز ما دمینه فیلدی اسیستنت کمیشنر و سکرتری و غیره که ما آدم داشته باشیم. امروز ما توقنم اما آدمای قدیمی از ما که اونا جونیور بودن و بعد به سینیر شدن، از بعد سکرتری رسیدن، ما امروز دمینه سکرتری دیگه ایگو ایتر که تعداد زیاد باشه ما افسر نداریم. و ما افسر کلان که دیسی زهیر صاحب بود یا علیرضا صاحب بود که ادیشنل چیف سکرتری بودن
مو نداریم از من. از خاطر چی؟ از خاطر اینکه جوانهای از مو یک سبستیتیوت یگو چیز ندادیم. اونایی که لبی رود گنته ها مور لبی تر چای مخور 5 گلاس شیر چای بخور و بندار کو و مسخره و ناموس مردم تو کو. خب از اینکه بهتره که می امارات ها کسته برش استفاده کنه. امزی بان لایبرری کسته بر استفاده کنه. هی جوابگو هستی نه فقط من حیث القوم، جوابگو است گیر پروردگار عالم. اگر خدا را مان داری، اگر اهل بیت را مان داری، واقعا این مهم چیز است. هیچ واقعا در معاشره از ما بعضی از مسائل های اجتماعی نشه چی بالانسش نیست، چی کس طرف توجه نمیده. این امیدوارم که طرف شیم خالق زاره صاحب هم رضا صاحب که ما یا باقاعده منی لایف باید و ویدیو جور کن مردم را قانع کنین که این کار در کجا رسیده بود، چرا کی روک منو درو کی روک نمونه درو، چرا پیش نموره، چرا واز نموشه، چرا اینا در مرحله پرکتیکلی درو که کار شروع نمونه. این چیزا رو باید ام پی از ما و سابقه ام پی اینها باید جواب بده. امیدوارم که ما من حیث القوم و از او قدرم زیادتر من حیث ازی که ما پیروکارهای اهل بیت علیهم السلام هستی طرف معاشره خو توجه میدی و امو وجدانی از ما ضمیر از ما مور وادار مونه که ما بری این مسائل را حل کنی. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.